به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل 8، صفات شخصیتی کنترلگرها. افراد خودشیفته. افراد خودشیفته رفتارهایی که شاخصه اصلی شخصیتشان است را به طور پنهانی و مخفیانه بروز می‌دهند و به همین علت تشخیص آنها از سایر افراد امری دشوار است. وقتی فردی برای نخستین بار با یک فرد خودشیفته روبرو می شود، در نگاه اول او را جزئی از اجتماع می بیند که توانسته است زندگیش را به خوبی کنترل کند. فرد خودشیفته نیز در ابتدا برخورد و شروع به عمل دستکاری تمایل دارد که این تصویر اولیه را در ذهن مخاطب خود ثبت کند، چرا که هرچه دیگران آنها را بیشتر موفق و قابل ستایش تصور کنند، بیشتر در جهت ارضای نیازهای خودستایانه آنان برخواهند آمد و بیشتر از آنان تعریف خواهند کرد. بنابراین کاملا متحمل است که در برخوردهای اولیه با این افراد متوجه ویژگی‌ها و خصیصه‌های خودشیفتگی در آنان نشوید. تصور غلطی که نسبت به افراد خودشیفته وجود دارد این است که آنها تنها افرادی هستند که کمی بیش از حد طبیعی به خود علاقه دارند، اما در حوزه روانشناسی چنین تعریفی ابداً در مورد این افراد صدق نمی کند. حال این سوال مطرح می شود که تفاوت بین افراد با اعتماد به نفس بالا و خودشیفته ها در چیست؟ خودشیفته ها علاقه به ابراز خود ارزشمندی دارند و برای مثال زندگی و جان خود را بسیار مهمتر و پرارزشتر از زندگی و جان سایرین می دانند. آنها نه تنها خود را خاص تلقی می کنند، بلکه معتقدند که بر دیگران برتری دارند. برخی از نشانه‌های آشکار خودشیفتگی که می توان در افراد مشاهده کرد بدین شرح است: آنها هیچ انتقادی را نمیپذیرند و اگر کسی با آنها موافقت کند نیز آن را به عنوان چاپلوسی تلقی می کنند. آنها نیاز زیادی به تشویق شدن و مورد تایید مداوم سایر افراد قرار گرفتن دارند و به گونه‌ای و در جمعی زندگی می کنند که نیازشان به تحسین و تملق را برایشان فراهم آورند. در اینجا به برخی از معروفترین ویژگی‌های شخصیتی خودشیفته ها می‌پردازیم. یکی از این نشانه ها آن است که این افراد از هیچ فرصتی برای نشان دادن خود به دیگران غافل نمی‌شوند. امروزه پیدا کردن شخصی که در فضاهای مجازی فعالیت نداشته باشد مثل پیدا کردن سوزن در انبار کاه است. با توجه به سهولت استفاده و محیط جذابی که در برنامه‌های مجازی ایجاد شده است، دیگر استفاده نکردن از حداقل 2 برنامه در روز غیر ممکن به نظر می رسد. پس این فرصتی فوق‌العاده برای افراد خودشیفته است که خود را با شکوهی کاذب در معرض دید عموم گذاشته و منتظر دریافت ستایش و تمجید از سوی سایر کاربران باشند. مطالعات نشان دادند که از زمان ظهور رسانه‌های اجتماعی شباهت‌های رفتاری افراد خودشیفته افزایش یافته است و این نشان می‌دهد که این 2 موضوع با هم ارتباط مستقیم دارند. رسانه‌های اجتماعی در واقع بستری هستند که از طریق آنها افراد خودشیفته می‌توانند به دنیای مورد نظر خود دست یابند. رسانه‌های اجتماعی برای این افراد مانند پول است و هرچه بیشتر از آنها داشته باشند احساس خوشبختی بیشتری خواهند کرد. به همین علت است که دائما در برنامه‌های اجتماعی در حال تلاش برای ارائه تصویری فوق‌العاده از خود هستند و گاهی
به دروغ تصاویری را انتشار می‌دهند که به واسطه آن بتوانند پیام‌های مثبت و تمجیدآمیز دریافت کنند. اگر در حین بررسی پروفایل یا صفحه یک فرد به این 3 مورد برخورد کردید، احتمالاً آن فرد خودشیفته است. اولین، این افراد هیچ عکس بد و یا حتی معمولی از خود به اشتراک نمی‌گذارند. در تمام عکس‌هایشان مثل مدل‌ها ژست گرفتند و آراستگی و پیراستگی بیش از حد خود و محیط اطرافشان نسبت به محیط‌ها و زندگی‌های عادی و طبیعی کاملاً مشخص است. در هر تصویری که از خود پست می‌کنند از عشق به زندگی می‌گویند و در تلاش جذب بازخورد هستند. دوم، می توانید با پیروی از تصویرشان به این نتیجه برسید که زندگی هر روزشان خارق‌العاده و بی‌نقص است. همه پست هایشان درباره مسائلی چون گرد همایی های فوق‌العاده، خانوادگی به هنگام نهار، شام های رنگارنگ و دلپذیر. همچنین پرنده‌ای که هر روز صبح پشت پنجره اتاقشان در حال خواندن است و هر چیز دیگری است که باعث شود زندگیشان مثل فیلم‌های فانتزی و رویایی جلوه کند. سوم، آنها علاقه دارند که در غلافی از ملایمت برخی چیزها در زندگیشان را به رخ بینندگان بکشند. افراد خودشیفته همچنین نیاز مبرم دارند که همیشه حق با آنها باشد و با تمام قوا برای پیروزی در تمام بحث‌ها و بر کرسی نشاندن حرف‌ها و نظراتشان می‌جنگند. حتی اگر طرف مقابلشان متخصص امری باشد که در حال صحبت کردن درباره آن است، این امر ممکن است در ابتدای مکالمات مشخص نباشد، اما با ادامه صحبت‌ها به مرور متوجه اصلاح‌های پی در پی آنها در موارد خاص این موضوع خواهید شد. برای نمونه این مکالمه دوستانه درباره صبحانه را در نظر بگیرید. بیا برای صبحانه به اون رستوران کنار میدون بریم. اما آنجا حوالی ساعت 12 باز میشه. من همیشه برای خوردن میان وعده به اونجا میرم. نه، من مطمئنم ساعت 9 باز میکنن. حتی منوی صبحانه هم دارن. نه، منوی صبحانهشون شبانه روزیه. هر ساعتی از روز پس از باز شدن رستوران به اونجا بری میتونی از منوی صبحانه سفارش بدی. خیلی خوب، بیا همین الان بریم تا بهت نشون بدم که الان هم رستوران بازه. هر دو به سمت رستوران می روند و وقتی به آنجا می رسند می بینند که رستوران بسته است و روی علامتی که به در آویزان است نوشته است رستوران ساعت 11 باز می شود. دوست خودشیفته که نمی خواهد بد به نظر برسد بلا فاصله می گوید دیروز که من به اینجا اومدم ساعت 9 هم باز بود. احتمالاً ساعت کاری متفاوتی در روزهای زوج و فرد اعمال می کند. روی علامت آویزان به در حک شده است که رستوران هر روز ساعت 11 باز می شود. با این حال دوست فرد خودشیفته هیچ راهی برای پی بردن به صحت حرف دوستش ندارد، چرا که روز گذشته در آن ساعت از روز حوالی آن مکان نبوده است. ممکن است که حق در اکثر مسائل با فرد خودشیفته باشد، اما او نمیتواند احتمال حداقلی برای اشتباه کردن را هم بپذیرد و مدام با تمام قوا می جنگد تا حرف آخر را همیشه خودش بزند. آنها هیچ وقت کوتاه نمی آیند و شکست را نمی پذیرند، حتی اگر این شکست به سادگی پذیرش ساعت کاری یک رستوران باشد. صدایی که دیگران را وادار به گوش کردن به حرفهایش می کند نیز یکی دیگر از خصیصه های اخلاقی یک فرد خودشیفته است. آیا تاکنون تلاش کرده اید که مؤدبانه با یک فرد خودشیفته مکالمه کنید؟ به ندرت می توان اسم صحبت کردن با این افراد را مکالمه نهاد،
چرا که بیشتر شبیه به گوش دادن مداوم بدون داشتن فرصتی برای صحبت کردن است. خودشیفته ها احساس می کنند که فقط افکار و داستانهای آنها ارزش شنیدن دارد و برای تعریف کردن آنها برای دیگران حق ذاتی برای خود در نظر نمی گیرند. چرا؟ چون خود را برتر از دیگران می دانند. از نظر این افراد هر طرز تفکر دیگر یا نتیجه گیری متفاوتی از آنان نامناسب و ناکامل است، حتی اگر از نظر منطقی و علمی صحت داشته باشد. البته مسلماً خود فرد خودشیفته متوجه این موضوع نمی شود، چرا که اصلاً اجازه حرف زدن به دیگران نمی دهد و اگر هم کسی صحبت کند حرفهایش را نادرست می پندارد. حتی روشنی روز هم نمی تواند این افراد را از ظلماتی که خود را به دست آن سپرده اند رهایی دهد. مسئله دیگر که در مورد خودشیفته ها وجود دارد آن است که اغلب متوجه می شوند که به میان حرف دیگر افراد می پرند یا حتی وقتی کس دیگری صحبت می کند هم به حرف زدن ادامه می دهند تا او را مجبور به سکوت کنند. حتی در مکالمات عادی هم نمی توانند پیروزیشان در بحثی که دارند را با دادن فرصت صحبت به دیگران به خطر بیندازند و عموماً به دیگران فرصت‌های بسیار اندکی برای اظهار نظر و مداخله می‌دهند، چرا که این عمل روند مکالمه را به سمتی که خود آنها می‌خواهند هدایت می‌کند. به همین خاطر است که مکالمه با یک فرد خودشیفته اکثر اوقات صرفاً گوش دادن مداوم به حرفهای او در مورد خودش است. اغراقی که یک فرد خودشیفته در ذهن خود نسبت به ارزش وجودی خود دارد عموماً به واقعیت بیرونی و رفتارهای او نیز تأثیر می‌گذارد. نیاز به تشویق و تمجید و ترس از اعتقاد و سرافکندگی دو راه برای اثبات این موضوع است. نیاز به وفاداری و تمجید برای افراد خودشیفته همچون نیاز به اکسیژن است، در حالی که انتقاد و شک نسبت به آنها برایشان مثل سم میماند. آنچه در مورد خودشیفته ها قابل توجه است این است که این افراد خود را به قربانیانشان عرضه می کنند. از آنجایی که می دانند نیاز به تمجید و ستایش دیگران دارند، پس به سمت افرادی که از زندگی خود راضی نیستند رفته و با ارائه زندگی خود به همون صورت ظاهراً فوق‌العاده و بی‌نقص که در بالا گفته شد قربانیان خود را به دام انداخته و از تعریف‌های حسرت‌آمیزها بهره می‌برند. وقتی رابطه پیش می رود، افراد خودشیفته شروع به تغذیه از الگوهای خودشیفتگی می کنند که در همه ما وجود دارد، اما هنوز به مرحله شکوفایی نرسیده است. ما نیز علاقه داریم که به این افراد که در نگاه ما بی نقص هستند نزدیک شویم تا دیگران نیز ما را در کنار آنها و در رابطه با آنها و در نتیجه شبیه به آنان ببینند. این موضوع مشابه خواسته های نوجوانی من است. درست مثل اوقاتی که علاقه داشتیم با فرد محبوب مدرسه دوست شویم و رابطه داشته باشیم. علت بنیادی این تمایل این است که ما فکر می کنیم که اگر به این افراد بی‌نقص و محبوب نزدیک باشیم خصوصیات و ویژگی هایمان به آنها شبیه شده و در نتیجه قدمی در راه بی‌نقص و کامل بودن برمی داریم. افراد خودشیفته از قبل می دانند که شما چه می خواهید. به همین علت قابلیت های شما را به سمت شبیه تر بودن به خودشان پرورش می دهند. با شما به شیوهی خاص‌تر از دیگران برخورد می کنند. از شما می خواهند که کاری خارق‌العاده انجام دهید تا باعث شود شما احساس با اهمیت بودن کنید و شما را به گونه‌ای مورد ستایش قرار می دهند که کمتر پیش می آید دیگران را به آن شیوه تمجید کنند.
به این ترتیب شما احساس عزت و احترام می کنید. در نتیجه بیش از پیش تشنه دریافت چنین تمجیداتی خواهید شد. این مسئله باعث می شود که شما در صدد خوشحال کردن افراد خودشیفته برآیید و کارهایی که آنان را خرسند می کند انجام دهید و برای نگه داشتن این جایگاه به سختی تلاش می کنید. به مراتب متوجه خواهید شد که بیشتر اعمال و رفتارتان بر پایه برطرف کردن نیازتان به دیده شدن به واسطه این افراد بوده است. وقتی که متوجه شدید تعهداتتان نسبت به فرد دیگری صرفاً برای مورد تایید واقع شدن توسط آن فرد بسیار زیاد شده است، حواستان را جمع کنید. بالاتر از همه چیز رضایت فردی شما از خودتان قرار دارد. با اینکه تایید شدن توسط دیگران نیز لذت بخش است، اما باز همین که شما بتوانید خودتان را همانطور که هستید بپذیرید و در هر شرایطی که هستید از آن شرایط خاص لذت ببرید، از گرفتن هر نوع تایید از منبعی خارجی مهمتر و ارزشمندتر است. به طور خلاصه برای داشتن تصویری از خصیصه‌های خودشیفتگی، حاکمی مستبد را در لباس رزم تصور کنید. این گونه شخصیت‌ها به دنبال تکریم و احترام هستند. مجسمه‌هایی از آنها ساخته می‌شوند تا نمادی باشد برای دیگران که همیشه به خاطر داشته باشند که نسبت به آنان قدردان باشند. اگر فردی با آنها مخالفت کند نیز باید بلافاصله و به شدت مجازات شود. افراد جامعه ستیز: ذکاوت و جذابیت، عجول بودن و هیجانی برخورد کردن می تواند خصیصه‌های شخصیتی یک جامعه ستیز باشد. افراد جامعه ستیز عموماً از تکنیک‌های روانشناسی تاریک برای برقراری ارتباطات سطحی با سایر افراد استفاده کرده و سپس به خاطر فقدان عاطفه و درک احساسات دیگران از این روابط به نفع خود بهره میبرند. وکیل‌ها: ممکن است برخی از وکلای دادگستری بر پیروزی در یک پرونده تمرکز کرده و برای اطمینان یافتن از پیروزیشان در آن پرونده از برخی تکنیک‌های کنترل کننده تاریک برای دستیابی آنچه خواهانش هستند استفاده کنند. سیاستمداران: بسیاری از سیاستمداران نیز برای جمع‌آوری رأی اطمینان از پیروزی‌های انتخاباتی از برخی روش‌های متقاعدسازی بهره می‌برند. افراد خودخواه: این صفت را می‌توان به آسانی به هر شخصی که خود را با اهمیت‌تر از دیگران تلقی می‌کند اطلاق کرد. برخی افراد از تکنیک‌های روانشناسی تاریک برای بهره شخصی خود استفاده می‌کنند. حتی اگر از مضراتی که این عمل بر دیگران می‌گذارد آگاه باشند، آنها با این بهانه که نتیجه این عمل برد خواهد بود، دیگر عذاب وجدانی هم نخواهند داشت. رهبران: همه رهبران را نمیتوان در یک شاخه به خصوص جای داد، اما اگر رهبری به افراد خود اهمیتی ندهد و صلاح آنان را مد نظر نگیرد، ممکن است از برخی تکنیک‌های روانشناسی تاریک برای رسیدن به خواسته هایش از طریق افراد تحت امر خود استفاده کند. فروشندگان: بیشتر فروشندگان در بازی با کلمات بسیار ماهرند. انتخاب کلمات مناسب در شغل فروشندگی سیار حائز اهمیت است و همین نکته است که مشخص می کند که خریدار از آنها خریدی انجام می دهد یا نه. به همین خاطر برخی از فروشندگان برای اطمینان از فروش محصولات خود به خریدار از تکنیک‌های فریب دهنده استفاده می کنند. سخنرانان عموماً برای کاهش اضطراب و حس تردید شنوندگان
و همچنین اطمینان حاصل کردن از تاثیرگذاری حرفهایشان بر شنوندگان از تکنیک‌های روانشناسی تاریک بهره می‌برند.